دوستان سلام، امیدوارم هر جا که هستین خوب و خوش و سلامت باشین. خیلی خوش اومدین به یکی از جذابترین جلسات ونتیج. امروز میخوایم در مورد سین استیت ها با هم دیگه صحبت کنیم. ویژگی منحصر به فردی که از ورژن 2 به ونتیج اضافه شده. این یعنی اینکه من میتونم در لحظه چیدمانهای مختلف و با متریال ها و نورپردازی های مختلف توی صحنه داشته باشم. دیگه نیازی نیست بخوام کلی زمان صرف کنم برای اینکه بتونم چیدمان صحنه رو تغییر بدم و یه رندر بگیرم، یا متریال‌های مختلف رو توی صحنه تست کنم و رندر بگیرم، یا نورپردازیامو بخوام تغییر بدم. یه بار اینا رو تعریف میکنم، یعنی یه بار من میام نور روز یا نور شب رو تعریف میکنم و ثبتش میکنم، نورپردازی روز و شبم رو ثبت میکنم، چیدمان‌های مختلف رو توی صحنه تعریف میکنم و ثبتشون میکنم و همینطور متریال‌های مختلف رو. و حالا بیام به هر یکی از دوربین هام یه سین استیت بدم. مثلا بگم دوربین شماره 1 هم سین استیت شماره 1 رو داشته باشه، دوربین شماره 2 سین استیت 2 رو بهش میدم، رندر شب میخوام از این زاویه بگیرم، یا دوربین شماره 3 رو میخوام با یه چیدمان دیگه داشته باشم. مثلا این سین استیت رو بذارم برای دوربین شماره 3. خب ببینید بچه‌ها، کارم خیلی سریع و راحت میشه، به خصوص برای بچه‌هایی که پروژه‌های اجرایی دارن، همزمان میخوان چندین ست چیدمان رو توی صحنه داشته باشن، متریال‌های مختلف رو تست کنن، کارفرما ببینه توی صحنه. فوق‌العاده است. ما توی هیچ نرم افزاری با این سرعت نمیتونیم این کارو انجام بدیم. مشابه اینو ما توی آنریل انجین داریم، ولی باز با این سرعت نیست. خیلی سریع و ساده میتونیم توی ونتیج این کار انجام بدیم. یعنی من میتونم بیام توی این زاویه و اصلا یه سین استیت جدید میخوام تعریف کنم. یعنی میخوام از این زاویه یه رندر شب بگیرم و نورپردازی مصنوعی هم نور مصنوعی شب باشه. حالا میخوام این یکی ست رو داشته باشم برای چیدمان صحنه و برای متریال ها من میخوام این یکی متریال داشته باشم و همینطور برای تنظیمات پست پروداکشن هم میخوام این تنظیمات رو داشته باشم. حالا میام یه سین استیت جدید ثبت میکنم به نام 5. ببینید چقدر سریع من میتونم این کار رو انجام بدم. توی هیچ نرم افزاری نمیتونیم با این سرعت و به این سادگی این کار رو انجام بدیم. بچه‌ای که پروژه‌های اجرایی کار میکنن، بچه‌ها این فوق‌العاده است برای شما. خیلی راحت میتونید انواع چیدمانا رو توی صحنه‌تون داشته باشین، انواع نورپردازی‌ها، انواع متریال‌ها، و توی کمترین زمان ممکن هم این کار رو انجام بدید و ازش انیمیشن حتی بگیرید. بریم ببینیم که نحوه کار با سین استیت ها به چه صورته. توی جلسه قبلی بچه من گفتم بهتون توی تب کالر کارکشن ما یه بخشی داریم به نام سین ساب استیت. همینو ما توی تبای دیگه مثل انوایرمنت، نورهای مصنوعی، آبجکت و متریال هم داریم. هر جایی که ما این تب رو داریم یعنی میتونیم به هر تعدادی که بخوایم ساب استیت تعریف کنیم. یعنی تنظیمات مربوط به اون بخش رو بیایم تنظیم کنیم و ثبتش کنیم. کافیه من بیام روی این به اضافه کلیک کنم تا یه ساب استیت، یعنی یه زیر مجموعه برام ایجاد کنه. حالا میام اسمش رو تغییر میدم، مثلا میذارم سانست. من میخوام نور غروب رو شبیه سازی کنم و ثبتش کنم اینجا. میام توی تنظیمات فیزیکال اسکای، اینو مثلا میذارمش روی تکسچر و یه تکسچر براش انتخاب میکنم، مثلا این یکی HDRI رو میدم بهش. ببینید نورش تغییر کرد اما بک‌گراند تغییر نکرد، به خاطر اینکه من اومدم بک‌گراند رو توی این بخش تعیین کردم، توی بخش بک‌گراند. قبلا در مورد این تکنیک صحبت کردیم. ما میتونیم 2 تا HDRI داشته باشیم یا کلا تنظیمات نور اسکای رو از بک‌گراند جدا کنیم. خب من میام توی بک‌گراند و اینجا هم همون HDRI رو انتخاب میکنم، HDRI Sky is on Fire. ببینید الان تغییر کرد. چرا این کار رو انجام میدم؟ چون من میخوام بیام الان شدت نور اسکای رو بیشتر کنم اما نمیخوام بک‌گراندم اوور اکسپوز بشه. ببینید من دارم نور صحنه رو الان زیادش میکنم اما نمیخوام بک‌گراند اوور اکسپوز بشه. خاطر همین میام تکسچر بک‌گراند رو جدا میکنم. حالا میام از اینجا یه ذره دیگه بک‌گراند رو روشن یا روتیتش میکنم، مثلا کلا زاویه‌اش رو تغییر میدم. یه غباری ما توی صحنه داریم بچه‌ها. این به خاطر اسکاترینگ فاگ، ویژگی که توی
ورژن 2 اضافه شده. زمانی که من این مه رو فعال میکنم من میتونم عبور نور از توی مه رو ببینم. ببین اگه تیکش رو بردارم خاموشش کنم ببین الان دیگه نمیبینم. نورهام روشنه ها، نور فعاله، اما عبور نور از توی مه رو ندارم چون توی دیگه مهی ندارم توی صحنه. ببینید با این یکی مه ها نمیشه این کار رو انجام ده. فقط با اسکاترینگ فاگ، قابلیتی که از ورژن 2 اضافه شده، فعالش میکنم. تنظیماتش عیناً مثل همون دوتا گزینه دیگه است. کاری که شما باید انجام بدین اینه که بیاد با فاگ دیستنس غلظت مه رو تعیین کنید. هرچی فاگ دیستنس رو من بیشتر کنم غلظت مه کمتر میشه و این جلوه عبور نور از توی مه هم سبکتر میشه. هرچی فاگ دیستنس رو کمتر کنم غلظت و شدت مه بیشتر میشه و این جلوه هم خب شدیدتر بهم نشون داده میشه. دیگه بچه اینو باید تنظیمش کنیم که به صورت اگزاجره نباشه، یه چیز معقولی باشه. کار باش خیلی راحته، یعنی کافیه فقط شما همینو تنظیم کنید، با همین فاگ دیستنس کارتون راه میفته. حالا هم میتونید روی نورای مصنوعی این افکت رو ایجاد کنید، هم روی نور سان، یعنی یه سان بذارید از بیرون به داخل بتاب. پس خیلی سریع و ساده میتونید همچین جلوه زیبایی رو توی محیط ایجاد کنید. این در مورد اسکاترینگ فاگ که دیگه همین جلسه یه توضیح مختصری روش دادم و واقعا تنظیمات پیچیده‌ای نداره. من اگه بیام این تنظیمات رو باز کنم ببینید دقیقا همون تنظیماته. حالا توی صحنه‌های بعد باز دوباره با این جلوه کار میکنیم. فقط اینجا خواستم که باش آشنا بشیم. بریم سراغ ادامه مطلب. خب ببینیم بچه من نور غروب رو الان شبیه سازی کردم، یه مقداری دیگه شدت اینتنسیتی رو بیشتر میکنم. میتونم الان بیام اصلا مه رو توی این صحنه خاموش کنم، نیازی به مه ندارم توی این زاویه، و میام یه مقداری دیگه شدت نور اسکای رو بیشتر میکنم. اینو میذارمش روی 10. زیاد شد میذارمش روی 7. خب حالا زمانی که من تغییراتم رو انجام دادم باید بیام حتما روی این گزینه آپدیت کلیک کنم تا تغییرات ثبت بشه روی این ساب استیت. بچه دقیقاً مثل دوربینه. زمانی که ما دوربین رو میذاریم هر تغییراتی که میدیم باید حتما آپدیت کنیم تا ثبت بشه. اگه آپدیت رو نزنم زمانی که جابجا میشم بین سین استیت ها این تنظیمات دوباره برمیگرده به حالت اول. پس میام روی آپدیت کلیک میکنم تا این تغییرات ثبت بشه. حالا ببینید من دیگه 3 تا ساب استیت دارم. بچه من توی همه تب ها این اوریجینال سین رو دارم. اوریجینال سین چیه؟ ببینید اگه روش کلیک کنم مشکی میشه بک‌گراندم. به خاطر اینه که اوریجینال سین تنظیماتیه که من فایل رو از مکس آوردم به ونتیج. یعنی فایلی که از مکس میارم داخل ونتیج هر تنظیماتی داشته باشه توی هر کدوم از این تب ها توی اوریجینال سین ثبت میشه. و دیگه حالا من اگه بیام اینجا توی همین اوریجینال سین سان بدم، اسکای بدم، مثلا بیام اینجا و اینو بذارمش روی فیزیکال اسکای، حتی اگه آپدیت رو بزنم ببینید به هم میگه که نمیتونی تغییراتی روی این اوریجینال سین ثبت کنی، باید حتما یه ساب استیت جدید ثبت کنی. پس اینم بدونی بچه من نمیتونم اوریجینال سین رو تغییر بدم. اگه میخوام تغییراتی داشته باشم توی صحنه باید بیام روی این به اضافه کلیک کنم و یه ساب استیت جدید بسازم، اونجا تغییراتم انجام. خب حالا ببینیم من الان توی بخش نورهای محیطی 3 تا ساب استیت دارم: روز، شب و غروب. میذارمش روی حالت شب. برای نورهای مصنوعی هم باز به همین شکله. من 2 تا ساب استیت تعریف کردم: حالت روز که نورها خاموشه و حالت شب. بچه من توی این صحنه نور پردازیمو توی مکس انجام دادم. این نورایی که این پشت میبینید همه رو داخل مکس گذاشتم، ولی این 2 تا نور رو داخل ونتیج گذاشتم. به شما پیشنهاد میکنم حتما نور پردازیتون رو سعی کنید توی مکس انجام بدید تا جایی که امکان داره. به چند دلیل. یکیش اینه که شما خیلی راحت توی مکس میتونید نورهاتون رو ایجاد کنید و کپی اینستنس بگیرید. خب
خیلی راحت تره تا من بیام اینجا دونه دونه بخوام این نورها رو بذارم. من توی ونتیج فعلا امکان کپی کردن نورها رو ندارم، پس بهتره که نورپردازی مصنوعی رو توی مکس انجام بدم. دلیل دیگهش اینه که زمانی که من میام توی ونتیج نور مصنوعی میذارم یه مقدار توی ساب استیت ها خب باید حواسم رو جمع کنم. یعنی چی؟ یعنی من بهتره که اول بیام نورپردازی مصنوعی رو توی صحنه انجام بدم، بعد بیام ساب استیت تعریف کنم، هم برای بخش آبجکت هم برای بخش نورهای مصنوعی. بریم اول با تنظیمات نورها آشنا بشیم و بعد براتون توضیح میدم. خب میام روی حالت شب و این اسکاترینگ فاگ رو هم خاموش میکنم. برای اینکه بتونم توی صحنه نور جدید بذارم یه بار روی نور کلیک میکنم. حالا هر کدومو که انتخاب کنم همون نور رو برام میاره. فرقی هم نمیکنه بچه، تنظیماتشون رو قبلا در موردش صحبت کردیم. تنظیمات همون تنظیمات نورهای مصنوعی که توی جلسات مربوط به اون کامل توضیح دادیم. فقط زمانی که من اینجا دارم یه نور رو انتخاب میکنم، مثلا نور رکتنگل یا نور دیسک، یه پنجره اینجا باز میشه که یه سری تنظیمات در اختیارم میذاره. اولیش اینه که من میتونم بیام نوع نور رو تغییر بدم، مثلا نور پوینت رو انتخاب کنم، تبدیل میشه به نور نقطه‌ای، یا نور اسپاتش کنم، یا نور دیسکش کنم. پس از اینجا میتونم نوع نور انتخابیمو تغییر بدم. میذارمش روی همون رکتنگل. گزینه بعدی مربوط میشه به جهت نور. میتونم جهت نور رو تغییر بدم، بگم به سمت بالا بتابه، یا اینکه رو به سمت سطح بتابه. اگه این گزینه رو فعال کنم بچه، موس و هر جایی که ببرم نور به سمت اون سطح میتابه. خب یه مقدار این چرخیده، اینو صفرش میکنم ببینید. موس و هر جایی که ببرم جهت نور به سمت اون سطح میشه. و اگه گزینه away from surface رو فعال کنم نور پشت به سطح قرار میگیره. یعنی موس و هر جایی که ببرم نور پشت به اون سمت قرار میگیره. بچه برای زمانی که میخوایم نورای سقفی بذاریم، یا من مثلا میخوام این زیر رو یه نور بذارم، خب این خیلی راحته، اسنپ میشه روی اون سطح و خیلی راحت میتونم این کار رو انجام بدم. گزینه بعدیشم توارد رفلکشنه که نور به سمت اون سطحی که رفلکت داره، رفلکشن ها قرار میگیره. خیلی کاربردی نداره و میذارمش روی همون گزینه داون بمونه. گزینه بعدی دیستنسه. این گزینه مربوط میشه به فاصله نور از موس. یعنی من زمانی که اینو زیادش میکنم، ببینید موس اینجاست، نور اونجاست. نمیدونم، خیلی کاربردی نداره، حالا شاید شما بتونید براش کاربردی پیدا کنید. فاصله نور از موس رو میتونیم تنظیم کنیم. کلیک راست میکنم برگرده به تنظیمات دیفالت و این گزینه روتیشن هم که میاد نور رو در جهت خودش میچرخونه. خب این هم کلیک راست میکنم برگرده روی تنظیمات خودش. اگه اسنپ رو فعال کنم نور به صورت پله پله جابجا میشه. همون اسنپیه که قبلا در موردش صحبت کردیم که اینجا توی ابزارهای ترانزیشن هم میتونیم فعال کنیم. ببینید حالا دیگه من میتونم بیام و براش تعریف کنم که با چه فاصله اسنپ بشه. مثلا میذارمش روی 1000 میلیمتر. حالا دیگه به صورت پله‌ای جابجا میشه. خب این هم میذارم روی تنظیمات دیفالت و خاموشش میکنم. خب حالا من میام یه بار نور رو اینجا میذارم و یه بارم مثلا اشتباهی نور رو گذاشتم اینجا. روی ابزار سلکت کلیک میکنم که برگرده به حالت دیفالت. حالا زمانی که نور رو قرار میدم میام توی تب نورهای مصنوعی و تنظیماتش رو کنترل میکنم. یه بار اینو انتخاب میکنم، دوباره میام اینو انتخاب میکنم. تنظیمات نور رو برام میاره. حالا میتونم شدتش رو دیگه کنترل کنم یا ابعاد و اندازش رو کنترل کنم. مثلا من احتیاج دارم یه نور دیگه بذارم اینجا. میتونم حتی اینویزیبلش کنم، نبینمش، فقط اثرش رو توی صحنه داشته باشه. هر تنظیماتی که خواستم انجام میدم. حالا میتونم بیام و اینو توی یک ساب استیت جدید ذخیره کنم. یعنی بگم یه ساب استیت جدید برام بساز، اسمشو میذارم سانست و آپدیت رو میزنم. حالا ببینیم با اینکه من اومدم یه ساب استیت جدید ساختم، اما اگه بیام توی نور شب هم اینو میبینم. این دوتا رو دارم میبینم.
پس لازمه بیام توی بقیه ساب استیت هم اینو تنظیمش کنم. مثلا بگم توی حالت شب من این دوتا رو نمیخوام، این دوتا رو خاموش کن، این یکی رو هم خاموش کن، آپدیت رو میزن. یا توی ساب استیت روزم باز دوباره میبینیم این دوتا فعاله، اینو نمیخوام خاموشش کن، اینم نمیخوام خاموشش کن. حالا میذارمش روی همون حالت سانست باشه. این دوتا رو میخوام ببینیم. خب ببینیم بچه‌ها، من میام جای این نورم جابجاش میکنم و مثلا میذارمش اینجا. خب و حالا میام توی تب آبجکت. ببینید زمانی که من نورها رو میذارم در واقع اینا هم باید توی بخش نورهای مصنوعی شدت و تنظیماتش رو کنترل کنم، هم توی بخش آبجکت بیام جاشون رو کنترل کنم. من الان میام توی تب آبجکت، اینجا آپدیت رو میزنم. من اومدم توی این ساب استیت اینا رو آپدیت کردم. حالا اگه برم توی یه چیدمان صحنه دیگه ببینین چه اتفاقی افتاده. نوره باز دوباره اینجاست. بهتره بیام توی این یکی بهتر مشخص. ببینید باز دوباره این نور همون جای اولشه. باید بیام توی تک تک این ساب استیت ها جای نورم رو دوباره تنظیم کنم. مثلا دوباره بیارم بذارمش اینجا و دوباره آپدیت رو بزنم. دوباره برای ساب استیت بعدی هم به همین شکله. ببینید پس به خاطر همینه که میگم سعی کنید نورپردازیاتون رو توی مکس انجام بدید. خب یه بار جای نورهاتون رو مشخص میکنه و بعد میاد اینجا دیگه ساب استیت ها رو تعریف میکنه، هم برای آبجکت هم برای نورهای مصنوعی. اما زمانی که میخواید داخل خود ونتیج هم نورپردازی انجام بدین، بهتره باز قبل از اینکه ساب استیت ها رو تعریف کنید این کارو انجام که دیگه نخواید دونه دونه توی تک تک اینها جای نورهاتون رو تنظیم کنید. خب من این نورها رو احتیاج ندارم، فقط میخواستم که در موردشون یه توضیحی بدم و ببینید که نورپردازی داخل ونتیج به چه شکله. بچه تنظیمات این نورها هم دقیقا هموناییه که توی جلسات مربوط به نورهای مصنوعی در موردش صحبت کردیم. نکته خاص و جدیدی نداره. هر کدوم از این نورها رو که بخواید میتونید خیلی راحت بیارید داخل صحنه. خب من این نورها رو پاک میکنم و دیگه بهشون احتیاجی ندارم. خب نور انوایرمنت هم میذارم روی حالت روز و بریم ببینیم که توی تب آبجکت به چه شکله. حالا بچه در مورد تب آبجکت و ساب استیت های مربوط به آبجکت، یعنی همون چیدمان صحنه، بهتره زمانی که میخوایم فایلمون رو از مکس بیاریم داخل ونتیج، هر تعداد مبلمانی که میخوایم، مثلا من 5 تا 3 تا مبلمان میخوام داخل این فضا تست کنم، بهتره که اون مبلمان ها رو بذارم داخل فایل اصلیم باشه. من اگه بیام روی اوریجینال سین، شما میبینید اینجا رو. ببینید من 2 تا میز الان روی هم دیگه دارم. شیفت و کیو رو میزنم که سلکت گروپ فعال بشه. این فایل اصلیه که من از مکس آوردم داخل ونتیج. اگه بیام بیرون کارو بهتون نشون بدم، ببینید چقدر مبلمان اینجاست. نگاه کنین. من این مبلمان ها رو با خودم آوردم، حتی متریال ها رو. بچه ببینید من اومدم متریال هایی که میخوام داخل صحنه استفاده کنم، یعنی مثلا میخوام رنگ پارکتم رو تغییر بدم، نوع پارکتم رو میخوام تغییر بدم، یا رنگ دیوارم رو میخوام تغییر بدم داخل ونتیج. خب من داخل ونتیج که امکان ساخت متریال رو ندارم، درسته؟ اومدم داخل مکس چند تا اسفیر کشیدم و اون متریالا رو بهش دادم. مثلا نگاه کنید، اسم اینو گذاشتم وال شماره 3، اسم اینو گذاشتم وال شماره 2. متریالایی که خواستم داخل صحنه استفاده کنم و مثلا دادم به این گویها و با خودم آوردم داخل ونتیج. یا آبجکت هایی که میخوام توی صحنه چیدمانم رو انجام بدم باهاشون با خود فایل ونتیج آوردم. حالا میتونید بعداً به صورت جداگونه هم بیارید، ولی بهتره که توی فایل اصلیتون بیارید. حالا زمانی که فایلم رو وارد میکنم یه همچین چیزی دارم. من میام اینجا و روی این به اضافه کلیک میکنم، اسم اینو تغییر میدم، میذارم شماره 4 و حالا میام چیدمان این ساب استیت رو تنظیم میکنم. مثلا من توی این ساب استیت اون میز رو نمیخوام، میخوام این یکی میز باشه، یا مثلا میخوام این یکی مبل رو 180 درجه بچرخونمش اینجوری.
بیارم بذارمش اینجا. خب بچه توی جابجایی آبجکت ها، توی تنظیم ساب استیت آبجکت ها بهتره که زود زود این آپدیت رو بزنی. حالا اینو نمیخوام روی دیوار باشه، میام اینو هایدش میکنم. و دوباره این آپدیت رو میزنم. بعد میخوام این یکی مبلم بیارم داخل. اینم میارمش اینجا. و میخوام بچرخونمش. میام اینجا میچرخونمش. اینا رو هم میخوام بیارم بذارم کنار این. خب این فرش هم مثلا نمیخوام. این فرش رو میخوام ببرمش. و این یکی فرش رو بیارم. کیو رو میزنم. این یکی فرش رو میارمش داخل. حالا آپدیت رو میزنم. خب برای متریالم بچه باز به همین شکله. یعنی من میام اینجا و روی این به اضافه کلیک میکنم. یه ساب استیت جدید میسازم و اسمشو مثلا میذارم نیو. و حالا میام متریالا رو تغییر میدم. مثلا میگم متریال کف رو میخوام یه متریال مناسب پیدا کنم برای کف. مثلا اینو بدم به کف. متریال دیوار رو مثلا میخوام رنگش مثلا این رنگ سبز رو میدم به دیوار. یا مثلا میام چرم این مبل رو میخوام عوض کنم. اینو میدم به این مبل. یا برای این فرش هم باز به همین شکل میتونم بیام متریالش رو عوض کنم. مثلا به این یکی رو بدمش مثلا. و حالا بیام روی این آپدیت کلیک کنم. یه ساب استیت جدید برای متریال رو پیدا کنم. پس ببینید بچه کار باش فوق العاده راحته. اصلا پیچیدگی نداره. برای بخش پستم باز به همین شکل. من دیگه اونو توضیح نمیدم. حالا من میتونم بیام توی بخش سین استیت ها همه اینا رو با هم دیگه ترکیب کنم. یعنی بیام اینجا یه سین استیت جدید بسازم به نام 6. و حالا بیام براش تعریف کنم. بگم توی سین استیت شماره 6 من نور روز رو میخوام. نور پردازی مصنوعی روز رو میخوام. آبجکت استیت هم شماره 4 باشه. متریال ست هم مثلا همین نیو باشه. و پست استیت هم مثلا میذارمش روی حالت دی. یا مثلا میذارمش روی حالت نایت. این بهتر اومد میشه. یا میتونم بیام یه پست استیت جدید بسازم. هر کدومو که بخوام. یا این یکی رو انتخاب کنم. این دیگه بچه دست خودمونه که چی میخوایم از صحنه. حالا میام اینا انتخابش میکنم و روی آپدیت کلیک میکنم. به همین راحتی من چند تا سین استیت داخل صحنه ساختم. هر تعدادی که بخوام میتونم این کار رو انجام بدم. میتونم برگردم توی سین استیت های قبلیم و اینا رو تغییر بدم. مثلا بگم اینجا من مبلمانم و این نمیخوام. این یکی رو برام بذار. یا متریالم و این نمیخوام. این یکی رو برام بذار. ببینید چقدر من میتونم ترکیبای مختلفی داشته باشم. یعنی من اگه بخوام همین تعداد چیدمان و ترکیب رنگیامو بیام با هم دیگه ترکیب کنم در قالب سین استیت 10-15 تا سین استیت متنوع میتونم داشته باشم. خیلی سریع. حالا بیام به هر دوربینی که خواستم یه سین استیت بدم. و حالا بیام اینجا برای دوربینم تعریف کنم. مثلا بگم تو سین استیت شماره 6 باش. تو سین استیت شماره 4 باش. اجازه بدین شماره 1 رو بذارم. حالا ببینید بچه‌ها زمانی که من میام به هر دوربین یه سین استیت میدم اگه آبجکت ها رو جابجا کرده باشم اینا انیمیت میشن به صورت خودکار. یعنی ببینید الان به این شکل
آبجکت ها انیمیت میشن. یعنی من میتونم انیمیشن های متنوعی هم باش بسازم. یعنی میتونم مثلا این مبلا رو همه رو از سمت چپ بیارم داخل صحنه چیده بشن، یا از بالا به پایین، یا بچرخونم بیارم بذارم سر جاشون. یا بچه حتی نورها رو من میتونم انیمیت کنم. مثلا میتونم توی این سین استیت نور شب رو داشته باشم، توی این یکی نور روز. یعنی چی؟ مثلا من میتونم بیام اینجا به این سین استیت 2 دادم، درسته؟ یه دوربین جدید ثبت میکنم اینجا و میام توی این یکی سین استیت شماره 1 رو بهش میدم. حالا اینو میندازمش توی تایملاین، میگم از نور روز بیا به نور شب. و زمانی که پلی میکنم ببینید حتی HDRI هم تغییر میکنه. حالا این درستش نیست، فقط میخوام که بدونید. به این شکل من میتونم اینا رو انیمیت کنم. یا این که میام این شات رو پاکش میکنم، دیلیت آل رو میزنم. یا این که من میام همینو مثلا میندازمش اینجا. ببینید این دوتا دوربین. حالا زمانی که پلی میکنم همین انیمیت میشه و رندر گرفته میشه. پس میتونم به این شکل انیمیشن هم بگیرم. حالا بچه زمانی که من میخوام از کارم رندر بگیرم هم میتونم اونجا سین استیت رو برش تعریف کنم. یعنی زمانی که میخوام از کارم رندر بگیرم اینجا اگه روی کامera سین استیت باشه میاد از همین سین استیت هایی که به دوربین ها دادیم استفاده میکنه. یا اگه اینجا تعریف نکرده باشیم هر سین استیتی که توی ویوپورت فعاله اونو رندر میگیره. اما اگه بیام از اینجا سین استیت مورد نظرم انتخاب کنم میاد اینا رو روی رندر لحاظ میکنه. پس از اینجا هم میتونیم تنظیمات سین استیتمون رو تعیین کنیم. خب این از تنظیمات مربوط به سین استیت ها. بچه‌ها الان تکنیک رو یاد گرفتید، بقیه‌اش دیگه بستگی به خلاقیت شما داره. امیدوارم از این جلسه لذت برده باشین. تا جلسه بعد خدا یار و نگهدارتون.